تو حالا احساس کردی که مدام داری توی دایره بسته میدویی؟ هر چقدر تلاش میکنی که آدم بهتری باشی یا روابطت رو درست کنی، باز هم همون نتایج تلخ، همون بی احترامی ها و همون تنهایی ها مدام برات تکرار میشه. فکر میکنی مشکل از آدمای اطرافته؟ یا شاید از بدشانسیه؟ باید بهت بگم که پاسخ این معما جای خیلی تاریک‌تری از وجودت پنهان شده. امروز قراره پرده از حقیقتی برداریم که کل نگاهت به زندگی تو تغییر میده. به کانال آلفای درون خوش اومدی. بیشتر ما فکر میکنیم دنیای بیرون همون چیزیه که ما میبینیم، اما حقیقت اینه که ذهن ما یه فیلتر بسیار قوی داره. این فیلتر باعث میشه ما واقعیت‌ها رو اونطوری که هستن نبینیم، بلکه اونطوری ببینیم که میترسیم باشن یا دوست داریم باشن. این همون جاییه که ریشه اصلی تمام دردهای عصبی تو شکل میگیره. آماده باش که میخوایم یکی از بزرگترین بندای ذهنی رو باز کنیم. توی این مسیر اول از همه باید با توهم انتظار خداحافظی کنیم. ما مدام به دیگران یه چکلیست نانوشته تحمیل میکنیم. انتظار داریم طبق اصول ما فکر کنن، طبق سلیقه ما حرف بزنن. وقتی اونا به این استانداردهای ذهنی ما عمل نمیکنن، ما دچار یه فروپاشی روانی میشیم و احساس میکنیم که دنیا در حقمون بی‌انصافه. اما در واقع دنیا فقط طبق قوانین خودش جلو میره، نه قوانین تو. به نظرت چرا وقتی کسی بهت بی‌توجهی میکنه تمام روزت خراب میشه؟ چرا یه کامنت منفی یا یه نقد ساده میتونه اعتماد به نفس تو بشکنه؟ چون تو خودت اجازه دادی آرامش درونی تو گروگان رفتار دیگران باشه. تا وقتی دیگران بتونن با یه جمله تو رو به خشم بیارن، یعنی کنترل فرمون زندگی تو دست اوناست، نه دست خودت. قدرتمندترین آدما کسایی نیستن که میتونن دیگران رو کنترل کنن. قدرتمندترین آدما کسانی هستند که کنترل خودشون رو از دست نمیدن. اونها هم با آدم‌های بی‌منطق و سطحی مواجه میشن، اما تفاوتشون اینه که اونها واقعیت رو انکار نمی‌کنن. وقتی میدونی در مسیر زندگی آدمای سمی وجود دارن، دیگه وقتی باهاشون روبرو میشی شوکه نمیشی و آرامش تو حفظ می‌کنی. حالا یه سوال اینجاست که چطور این هوشیاری رو در لحظه فعال کنیم؟ هر وقت کسی رفتاری کرد که خونت رو به جوش آورد، 1 ثانیه صبر کن و به جای پرسیدن چرا این کارو کرد از خودت بپرس چرا من انتظار داشتم اون آدم این کارو نکنه؟ این سوال ساده مثل یه جراحی دقیق عمل میکنه. اون انتظار سمی رو از ریشه جدا میکنه و تو رو به واقعیت برمیگردونه. بخش بعدی اینه که بفهمی خیلی وقتا ما عاشق آدما نیستیم. ما عاشق تصویری هستیم که خودمون توی ذهنمون از اونا ساختیم. وقتی اون تصویر فرو میریزه، فکر میکنیم اون آدم عوض شده، در حالی که اون آدم همیشه همونی بوده که بود. فقط فیلتر توهم ما ضعیف شده و واقعیت خودش رو نشون داده. پذیرش این موضوع شاید دردناک باشه، اما بالاترین سطح آزادیه. آدم بالغ کسیه که دست از بازسازی دیگران برمی‌داره. اون وقت خودش رو صرف تحلیل کردن کارهای اونا نمی‌کنه. به جای اینکه بگه منظورش این نبود یا بعداً درست میشه، فقط به رفتارهای واقعی نگاه میکنه، نه به وعده ها. شخصیت هر انسانی توی رفتارهای تکرار شوندش حک شده، نه توی حرفای قشنگی که برای توجیه کردن به کار میبره. میرسیم به یکی از بزرگترین دامهای بشری، نیاز به تایید. چرا ارزش خودت رو به رأی دیگران گره زدی؟ مگه بقیه چقدر آگاهی دارن که دارن تو رو قضاوت میکنن؟ هر کسی دنیا رو از پنجره ذهن و ترس‌های خودش میبینه. وقتی تو برای ارزشمند بودن منتظر لایک یا تایید کسی هستی، در واقع داری بردگی ذهنی خودت رو امضا میکنی. توی این دادگاه ذهنی که همیشه منتظر قضاوت مردم هستیم، هیچ وقت آرامش واقعی پیدا نمیشه، چون قضاوت‌ها تمومی ندارن.
امروز تحسینت میکنن ولی فردا ممکنه همون کارتو نقد کنن. اگه هویتت به این بازی بستگی داشته باشه همیشه آدم مضطربی هستی. باید اینو بدونی که ارزش وجودی تو قبل از هر تشویق یا انتقادی به عنوان یک انسان به صورت کامل و ثابت وجود داشته. حالا بیاین یه نگاه دیگه به آدم‌های رومخ و سمی داشته باشیم. در واقع اونها رو نباید فقط به عنوان یک مزاحم در نظر گرفت. اونها در واقع معلم‌های پنهان زندگی تو هستن. هر رفتاری از اونها که تو رو به شدت عصبانی میکنه یه آینه است که داره بخشی از زخم‌های خودتو نشونت میده. در اون لحظه باید از خودت بپرسی که این رفتار چرا انقدر توی من آتیش بپا کرده. شاید ریشه این خشم یک ترس قدیمی از نادیده گرفته شدنه. شاید داری توی ناخودآگاهت خودت رو با اونها مقایسه میکنی. وقتی از این زاویه نگاه کنی دیگه کینه به دل نمیگیری. اون آدم سمی فقط داره یک ضعف بزرگ رو بهت نشون میده تا بتونی اون رو درمان کنی و به نسخه بهتری از خودت تبدیل شی. هر برخورد تلخ میتونه یه فرصت طلایی برای رشد درونی باشه. بخش آخر این قضیه یعنی رسیدن به آرامش مستقل قشنگترین بخش این ماجراست. خیلی از تنهایی میترسن و به هر رابطه‌ای چنگ میزنن فقط برای اینکه مجبور نشن با خودشون و افکارشون روبروشن. اما وقتی انتظارت رو از بقیه میگیری تنهایی دیگه ترسناک نیست. تنهایی میشه یک پناهگاه، جایی که میتونی خودت رو پیدا کنی. حالا دیگه بقیه برای تو یه نیاز نیستن، یه انتخاب میشن. فکر کن چقدر جذاب میشه وقتی دیگه نیازی به نقاب زدن نداری. دیگه مجبور نیستی برای پذیرفته شدن در جمع خودتو کوچیک کنی. دیگه لازم نیست برای جلب توجه و باورهای خودت رو زیر پا بذاری. چون فهمیدی که آرامش واقعی از درون خودت چشمه میگیره. از نظر من آدمی که با خودش تو صلح باشه بیشترین جذابیت رو داره و عجیب اینه که همین آدم بیشتر از همه مورد احترام بقیه قرار میگیره. در نهایت همه چیز به یه انتخاب برمیگرده. یا تا آخر عمر میخوای با دنیایی بجنگی که کنترلش دست تو نیست، یا اینکه روی تغییر خودت و جهان درونت سرمایه گذاری میکنی. قدرت واقعی یعنی مالکیت کامل احساسات خودت. از امروز هر وقت کسی اذیتت کرد یادت بیاد که تو در صندلی فرماندهی هستی. خب دوست من، ممنونم که وقت با ارزشت رو به من اختصاص دادی و تا آخر این ویدیو همراه من بودی. تو بخش کامنت ها برام بنویس من مسئول آرامش خودم هستم تا این تعهد رو توی ذهنت حک کنی.